امروز درباره مبانی برنامه نویسی شیعی‌گرا Object Oriented Programming OOP در فورتران صحبت خواهیم کرد. در قسمت‌های قبلی من یه قسمت ویدیو یک ساعته راجع به اون ابتداییاتی که در زبان برنامه نویسی فورتران لازم هست و مسائل ساده‌ای رو انجام بدید صحبت کردم. در قسمت بعدی در مورد دوتا از ساختارهای خیلی مهم در فورتران تحت عنوان فانکشن و ساب روتین در عرض یه رو 20 دقیقه توضیح دادم و امروز هم میخواهم همون دوتا کانسپت قبلی رو کاملترش بکنم و چیزی به عنوان ماژول یا مدول که در اینجا مشاهده میکنین اول من راجع به این قسمت هست که بله اند مدول اینا ماژولی که اینجا تعریف کردم رو خواهم گفت که این رو هم بگم تقریبا میشه گفت شما با آشنایی خوبی با بحث Object Oriented Programming در زبان فورتران پیدا کردید. داستان اینه کلا. ما هیچ وقت نمیخوایم کسی رو اذیت کنیم که هدف ما اینه که واقعا تسهیل باش بشه مسائل و وقتی بحث از برنامه نویسی میکنیم بتوانیم راحت تر برنامه نویسی کنیم. راحت تر یعنی تعداد خط کد ما کاهش پیدا کنه. به این میگن dirty code. یه کدی نداشته باشیم که 10,000 و اصولا میگیم باید کد شما جمع و جور باشه، اون قسمت مین پروگرامی که داری توی صفحه باشه و بعد فایل های دیگری باشه که اضافه میشه و اینها. بعدش دیباگ کردنش راحت میشه. اون کاری که میخواین انجام بدین رو به ماژول های ریزتر تقسیم کنید و هر کدوم از اونها رو توسط یک ماژول انجام بدید و بعد اینا رو سرهمش بکنید و در یک مینی که الان اینجا مشاهده میکنید بعدش خب این هم دیباگ کردنش راحت میشه، حجم کدتون میاد پایین تر، خیلی افیشنت تر میشه کدی که مینویسین و مواردی که من اینا سعی کردم تو کدهای مختلف به شما نشون بدم که این ساختارهای فانکشن و ساب روتین و اینها به چه دردین، چقدر شما رو راحت میکنن کارتون رو. داستان Object Oriented اصلا یعنی برنامه‌نویسی شیعی‌گرا، یعنی ما از اشیا استفاده میکنیم. شیء من حالا به زبان خیلی ساده‌تر بخوام بگم مثل یه جعبه ابزاری میمونه که شما میخواین یه ماشین رو وقتی تعمیر کنین یه پیچ‌گوشی ازش در میارید، بعد یک آچار فرانسه ازش در میارین با توجه به نیازتون داخل اون جعبه ابزار اون ابزار مد نظرتون رو در میارین، کاری که لازمه رو انجام میدین. این Object Oriented برنامه نویسی شیعی‌گرا. حالا ما اینجا اون ابزارهایی که داریم میتونه یه فانکشن باشه یا میتونه یک ساب روتین باشه که من اینا رو در قسمت‌های قبل بهش پرداختم، اما اینجا میخوام اون جعبه ابزار رو بسازم، یک جایی باشه، یه ماژولی باشه که من همه ساب روتین ها و فانکشن هایی که مربوط به یک موضوع خاص با یک اتحاد و یک اتحاد هدف در یک منظور خاص درش وجود داره در داخل اون جمع کنم توی فایل دیگری مثل الان این چیزی که اینجا میبینید F90 هم از اتفاقا پسفندش اینجا ذخیره کنم و بعد این رو در داخل اون فایل مینی که دارم یوز بکنم، استفاده بکنم. این اولش بیام اینو بنویسم و این همون جعبه ابزاری است که من اشاره کردم، انگاری که به شما وقتی یکی میخواد بره یه تعمیراتی بکنه جعبه ابزار با خودش میبره. اون یوزی که من اونجا نوشتم دارم اون جعبه ابزار رو به شما هدیه میکنم. حالا شما در داخل این برنامه لازم بوده از ساب روتین گوس ایل استفاده کنی، آچار فرانسه رو در بیارین از داخل این جعبه ابزار گوس، چون من این ساب روتین گوس ایل رو در داخل ماژول خودم اینجا تعریف کردم. این پس یه مجموعه ای از جعبه ابزار هست، یه سری فرمت خاصی داره جدایی از این که به شما کمک میکنه اینو تو فایل های مجزایی ذخیره بکنین که بعد همه اینا رو سرهمش بکنه، خیلی حرفه‌ای تر و جمع و جورتر اون قسمت اون صفحه اول اون ویترین کد شما میشه این فایل مینی که اینجا دارید. کدی که میبینید برای حل دستگاه معادله است. حالا من کاری به این کد ندارم ولی دو تا روش ما معمولا داریم دیگه تو محاسبات عددی به شما میگه دیگه، روش های تکراری روش مستقیم. من هر جفت اینا رو در داخل یک ماژولی به نام گوس الز این گوس الیمینیشن اونم اس او آر، حالا من کاری به اسمش ندارم، این چون این ماژولی بوده استفاده کرد. کاری که میکنید اینه که در ابتدای پروگرام که شروع میکنید قبل از اینکه ایمپلیسیت نان رو بنویسید این یوز رو باید بنویسید، یعنی اون ماژولی که من در یک میتونید حتی البته بگم ما این ماژولتون همینجا تعریف کنید قبل از اینکه پروگرامتون اگه دوست ندارین تو دوتا فایل مجزا باشه خب بیارید این چیزی که تو محتوای این یکی هست اینو کلا کامپلیت کپی پیست کنید تو اول قبل از پروگرام، دقت کنید قبلش و بعد همین رو. خود من این کار نکردم برای اینکه به نظرم یکم حرفه‌ای تر بشه و شیک تر بشه، اینو ماژولم رو جدا توی فایل F90 قرار دادم. اینجا ماژول من اسمشم این هست و آخرشم end و همون با همون اسم تا
تمام میشود. و بعد اومدم این را ضمیمه کردم اینجا، گفتم از محتوای اون استفاده کن، پس میشه use فلان. بعد implicit نام رو طبق روال می نویسم، کمیات هایی که دارم رو تعریف می کنم، کاری ندارم، میام در ادامه. اینجا یه ماتریس A بوده، خلاصه اینجا یه سابروتین رو از داخل اون ماژولی که داشتم فراخوانی کردم، یه کاری انجام داده، من کاری ندارم. یه S رو در خروجی پرینت کردم. یک بار دیگه اومدم A رو تعریف کردم، این دفعه سابروتین دیگری که اون هم در داخل همین بوده، اگه نگاه کنید اینجاست، این هم سابروتین نیست که SORی که میبینید اینجا تعریف شده، اون رو هم فراخوانی کردم، اند پروگرام کردم و همون برنامه اصلیمو بستم. این کل داستان من. اما برای اینکه متوجه بشید چگونه میشه دقیقا این ماژول رو نوشت و بعد ران کرد توی فایل جداگانه ای، ساختاری من اینجا مینویسم ماژول، بعد ghost ELSOR رو اینجا مینویسم، implicit نام رو طبق معمول اینجا قرار خواهم داد، آخرش هم میذارم end با همون اسم تموم میشه. در داخلش ممکنه یه سری پارامترهایی تعریف کنید، مثلا این تست 1 و تست 2 رو من در ادامه خواهم گفت به شما چیه. بعد زیرش مینویسید contains، اینا مهمه دقت کن، اینا بعد یعنی اون ماژولی که الان من دارم تعریف میکنم شامل چیه، شامل و سابروتینم رو شروع کردم تعریف کردن، نکته خاصی نداریم. این قبل دارم اینجا سابروتین اولمو تعریف کردم، بعد سابروتین دوممو تعریف کردم، کپی پیست کردم مثلا از همون فایلی که قبلا، و اون موقع به صورت ماژول ننوشته بودم، در داخل یک کد نوشته بودم. اینجا سابروتین دوم تموم میشه، بعد ماژولمو میبندم و تمام. یه جعبه ابزاری درست کردم که در داخلش یه تست 1 تعریف شد، یه تست 2 تعریف شد و بعد دو تا سابروتین هم در داخلش تعریف شد. حالا وقتی میخوام اینو استفاده کنم، میام در داخل کد اصلی مینویسم use فلانگ قبل از implicit نان، اگه اینو من بعدش بنویسم ارور خواهد گرفت. و حالا اینجا بحث اینه که آیا از اون تست 1 و تست 2ی که من اونجا داشتم در اینجا میتونم استفاده کنم؟ خب بستگی داره، اگه شما هیچی ننویسین خب میتونین استفاده کنین. مثلا من اینجا نوشتم تست 2 مساوی 1، این تست 2 رو من کجا تعریف کردم؟ در داخل اون ماژولم تعریف کردم، جا اینجا الان چیزی به نام تست 2 نداریم. پس این اگه ارور نگیره الان، یعنی اینکه اون تست 2ی که اونجا بوده رو به رسمیت شناخته. حالا میتونیم تست بکنیم. اصلا حالا این نکته اصلا چجوری میشه ران گرفت؟ اینم حالا دارم میگم. الان ایراد گرفت اینجا. چرا؟ داره میگه که من چیزی به نام ماژول ghost ELSOR پیدا نکردم. خب چرا؟ با اینکه اینها در یک فولدر در کنار هم هستن. دقت کن اینجا من یه F90 درست کردم، اینو توش نوشتم. یه دونم main F90 درست کردم که خب فایل اصلی من هستی. هر جفتش هم توی فولدر. چرا پس ایراد گرفت؟ نکتهش اینه که اینو اول باید بیاید اینو کامپایل کنید، این همون چیزی که اول باید اون ماژولی که دارید رو کامپایلش بکنید. نکتهش اینه. ببینید الان پایین نوشت no errors و بعد اومد اینجا اون فایل هایی که لازم بود و ساخت برای من. الان این برای فایل ماژول من هست که الان کامپایل شده، این اینا OBJ اینا رو درست کرده، MOD اینا رو درست کرده. حالا اگه بیام همون اصلیه رو مینو کامپایلش کنم، خواهید دید که برنامه ران شد بدون اینکه مشکلی داشته باشه. برنامه این همون خروجی است که من قبلا بدون ماژول توی اون کد نوشته بودم. حتی سابروتین داشت ولی ماژول نداشت، یعنی اون ابز آبجکت رو داشت ولی همه در داخل ماژول جمع نشده بودن. دقت هم کردی که به این تست 2 گیر نداد، یعنی اون تست 2ی که من تعریفش رو در داخل این ماژول انجام داده بودم اینجا گیره. حالا فرض کنید که من میخوام از این تست 1 و تست 2ی که توی اون ماژول تعریف کرده بودم صرفا فقط تست 1 رو اینجا استفاده کنم، تست 2 رو استفاده نکنم. میام اینو بعد از این یوزی که نوشتم یه دونه اینجور کاما میذارم، مینویسم only تست 1، یعنی فقط از این استفاده کن. حالا من اینجا اگر تست 2 رو که داشتم بذارم الان ارور خواهد گرفت، چون من گفتم از اون چیزی که ببینید دقت کنید پایین نوشت تست 2 must appear in a type declaration، میگه چون باید تعریفش بکنید دیگه جایی، ولی چون من اینجا نوشته بودم only تست 1، ولی تست 1 بزنم ایراد نخواهد گرفت و برنامه ران خواهد شد. این هم الان نکاتی است که باید رعایت کنید دیگه. حالا بعضی وقت هستش که شما در داخل اون ماژولتون از یه سابروتین استفاده میکنم. من اینم اینجا نوشتم واسهتون ببینید که حالتهای مختلف چقدر ساده است. ولی متاسفانه اینا رو یه جوری درس میدادم واقعا آدم سرگیجه میگرفت. واقعا چیزی نداره که. یه سابروتین من در داخل مین تعریف کردم که صرفا یه خروجی تولید کنه. دو تا پارامتر میگیره، یکیش ریل، یکیش اینتیجر. دومی ریل، اولی اینتیجر. اینا تو خروجی تایپ میکنه.
یه ساب روتینی است که در داخل، چون ساب روتین‌ها رو همیشه ما بعد از اند پروگرام باید تعریف می‌کردیم، اما ماژولامون همیشه باید قبل از پروگرام بنویسیم. حالا من که توی فایل جداگانه نوشتم، چون تو فایل جداگانه نوشتم اول اونو کامپایل کردم بعد فایل اصلیمو کامپایل کردم، برای اینکه این ترتیب رعایت بشه. ولی از همین ساب روتین آوتپوتی که اینجا الان من دارم در داخل این ماژولم استفاده کردم، توی SOR باید باشه، ببینید برای کالش کردم، یک جا اینجاست، یک کال آوتپوت کردم که سیم همون مقدار اینتیجر، ارورم ریاله که این تو صفحه نمایش برای من بنویسه، که اتفاقا اگه دقت کنید این کار، مثلا میخواید اگه عوض کنید مثلا دو بار سی رو بنویسه، برای اینکه یه بارم بازی کنیم این مقدار، این دو بار سی رو بنویسه و بعد ای رو بنویسه، ببینیم خروجی ما چه تغییری میکنه، که الان دو تا این سی اون مقدار اینتیجر ایتریشمنت دو بار اینو نوشت و بعد اون مقدار حالا خطایی که اینجا هست کاهش پیدا میکنه واسه من، تقریبا یه سر و شکلی پیدا کرد، متوجه شدید که منظورم مثلا آبجکت اورینتد چیه، چرا ما باید حتما برنامه‌مون رو به صورت object oriented بنویسیم و ساب روتین و فانکشنی که قبلا داشتیم رو چگونه میتوانیم سر هم بکنیم در داخل یک ماژول. اول اون فایل جداگانه رو کامپایل بکنیم و اگه اون فایل هایی اون پارامترهایی که در داخل اونجا تعریف شده رو بخوایم اینجا استفاده کنیم، فقط بعضیاشو استفاده کنیم، اینجا باید only بذاریم و اون رو فقط از اون استفاده بکنیم.